خدا. سلام به شما بینندگان عزیز و ارجمند، هموطنان گرامی و علاقمندان فوتبال. عدنان پشت توپ با پای چپ مستقیم میزنه و توپی که از کنار دروازه به بیرون میره. یه بار دیگه از چپ، فرصت برای رمضانی و چه توپی رو از دست داد این مهاجم بلند قامت استقلالی ها. حالا محمدی، او پا به توپ حرکت میکنه، به زیبایی عبور میکنه. یه لحظه یه برخورد داور 2-3 قدمی صحنه بود و دستور به ادامه کار داد. سر و صدا و اعتراض استقلالی ها، نکونام، تماشاچی‌ها، بازیکن‌ها همه بلنده. محمدی روی زمین افتاده و همشون معتقدن که پنالتی بود. در خط حمله یه تیم بازی کرد و امید به گلزنی داشت. حالا محمدی برای استقلال میتونه بزنه از راه دور و